دوستان خوش اومدین به برنامه آشپزی در خانه با اکبر آقا. خب قبل از هر کاری اول باید اجاق گازتون رو روشن کنید و بذاریدش روی حرارت 180 درجه که گرم بشه. فقط مطمئن بشید که فرتون مثل فر اکبر آقا اونقدر بزرگ باشه که بین 60 تا 70 کیلوگرم گوشت توش جا بشه. بعد سس گوجه یا هر سس دیگه‌ای رو به دلخواه آماده می‌کنید. در همون حین که سسمون داره آماده میشه، گوشتمون رو به روغن زیتون آغشته می‌کنیم که موقع پخت ترد و براق بشه و طعم بهتری پیدا کنه. فقط دوستان توجه داشته باشین که حتما از روغن زیتون فرابکر استفاده کنید. واسه دورچین غذا اکبر آقا از سیب زمینی و هویج و پیاز و گشنیز استفاده کرده، ولی شما میتونید طبق سلیقتون هر چی میخواید بچینید. بعد روی غذا نمک میریزین. حتما یادتون باشه که نمک رو قبل از پخت به غذا بزنید، وگرنه بعد از پخت دیگه نمک رو به خودش نمیگیره و چه بهتره اگه از نمک دریا استفاده کنید. اکبر آقای خوش سلیقه کارو با یه ساق گشنیز تموم میکنه. حالا گاهی ممکنه گوشت به دلیل چرب بودن سر بخوره و از خونه بره بیرون، که در این صورت با یه چنگال گوشت رو از روی زمین برمی‌دارین و برش میگردونین به آشپزخونه قشنگتون. بعد از اینکه گوشت رو داخل فر قرار دادین، حتما رون و بالش رو ببندین که آخر سر شیک و مجلسی در بیاد. یه دماسنج هم داخل گوشتتون قرار بدین که هر وقت مغز پخت شد متوجه بشید. بعد در اجاق رو میبندیم و میذاریم گوشتمون بین 1 تا 1.5 ساعت داخل اجاق بپزه. اتفاقا اکبر آقا امشب کلی مهمون سرزده داره. اونم که از صبح مشغول آشپزی بود، یه شام مفصل واسهشون تدارک دیده. مهمونا کلی ذوق کردن چون انتظار نداشتن که اکبر آقا انقدر خوش سلیقه و هنرمند باشه. اکبر آقا یه تیکه از رون و برش زد و داد به شوهر عمش و خلاصه یه شب فوق‌العاده رو دور هم سپری کردم.